خب سلام رفقا، چه خبرها؟ بیاید بریم سراغ 7 تا فیلم متفاوت علمی تخیلی دلهرآور که واقعا ارزش تماشای بالایی دارن و بیاید شروع کنیم با یک از معروفترینش، یعنی فیلم بیگانه محصول امریکا در سال 2024. بدون اسپویل هم داستانش اینطوریه که یه گروه جوان فضایی برای غارت وارد یه ایستگاه متروکه میشن، اما خبر ندارن اونجا خونه وحشی ترین و بی‌رحم‌ترین موجود بیگانه تو کل کهکشانه. حالا باید برای فرار از چنگال مرگ یه مبارزه خشن و نفسگیر رو شروع کنن و آیا زنده میمونن یا نه. نسخه دوبله داره و پیشنهادش هم تقریبا میکنم، دوبله خوبیه. نمره 7.3 از 10 رو کسب کرده که واقعا عالیه و تو ژانرهای ترسناک، علمی تخیلی، هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم حیات محصول امریکا در سال 2017 که پیشنهاد ویژمه. داستانش هم از این قراره که فضانوردا تو فضا اولین نشانه‌های حیات از مریخ رو پیدا میکنن، اما این موجود تک‌سلولی خیلی سریع رشد میکنه و تبدیل به یه هیولای به شدت باهوش و البته خطرناک میشه که تک تک خدمه رو شکار میکنه. اگه این موجود به زمین برسه کار بشریت تمومه و یکی از متفاوت ترین پایان ها رو همین فیلم داره بچه‌ها، بی‌نظیره. نسخه دوبله داره و پیشنهادش هم میکنم. نمره 6.6 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، علمی تخیلی، دلهرآورم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم جاذبه محصول مشترک امریکا و بریتانیا در سال 2013. داستانش از این قراره که سفینه دو فضانورد با زبالای فضایی برخورد میکنه و البته متلاشی میشه. حالا اونا تو تاریکی و سکوت مطلق فضا سرگردون میشن. اکسیژن داره ثانیه به ثانیه تموم میشه و همه چیز تبدیل به یه نبرد وحشتناک و پر از استرس برای زنده موندن میشه. و آیا این فضانوردا زنده میمونن یا نه؟ ما دیگه کاری باش نداریم. نسخه دوبله داره، نمره 7 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای علمی تخیلی، دلهرآورم جا میگیره. اما یه فیلم متفاوت، فیلم پیاده‌روی فضایی محصول روسیه در سال 2017. تو اوج رقابت‌های جنگ سرد دو فضانورد روسی میرن فضا تا اولین پیاده‌روی فضایی تاریخ رو انجام بدن، اما هیچی طبق برنامه پیش نمیره و تو فضا با اتفاقات مرگباری روبرو میشن که برگشتشون به زمین رو شبیه به معجزه میکنه. نسخه دوبله که خب داره، نمره 7.2 از 10 رو کسب کرده که واقعا خوبه و تو ژانرهای ماجراجویی، علمی تخیلی، تاریخی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم به سوی ستارگان محصول امریکا در سال 2019. یه فضانورد حرفه‌ای راهی یه مأموریت فوق محرمانه تو دل منظومه شمسی میشه تا پدرش رو که سالها پیش تو فضا گم شده پیدا کنه، اما تو این مسیر پرخطر یه راز تاریک رو میفهمه که میتونه کل حیات رو روی کره زمین نابود کنه و سوالی که پیش میاد اینه اگر شما بودید آیا این کارو میکردید یا نه. نسخه دوبله بله، نمره 6.5 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای علمی تخیلی، رازآلوده هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم ماه محصول بریتانیا در سال 2009. یه فضانورد که 3 سال تنهایی توی ایستگاه روی ماه کار میکنه، درست چند روز مونده به پایان مأموریتش درگیر اتفاقات عجیبی میشه. اون خیلی زود یه راز وحشتناک و کثیف درباره هویت خودش و شرکتی که براش کار میکنه رو کشف میکنه که باعث میشه زندگیش خیلی عوض بشه. نسخه دوبله داره، نمره 7 از 10 رو کسب کرده و تو ژانرهای علمی تخیلی، رازآلوده هم جا میگیره. اما فیلم آخرین لیست هیجان انگیزمون فیلم مسافر قاچاق محصول مشترک امریکا و آلمان، البته از شبکه نتفلیکس در سال 2021. 3 فضانورد راهی مریخ میشن، اما وسط راه میفهمن یه مسافر ناخواسته تو سفینه گیر افتاده. فاجعه اینجاست که سیستم تصفیه هوا خراب میشه و اکسیژن فقط برای 3 نفر کافیه. حالا باید تو اون فضای خفه کننده یه تصمیم مرگبار و وحشتناک بگیرن که حدس میزنم بفهمید این تصمیم چیه. نسخه دوبله داره و تقریبا پیشنهادش هم میکنم. نمره 5.6 از 10 رو کسب کرده که خوشگل به نظرم میتونست بالاتر باشه و تو ژانرهای علمی تخیلی، دلهرآورم جا میگیره. رفقا اگر علاقه به 7 از بهترین فیلم ها برای آخر هفته علاقه دارید، ویدیویی که روی صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم، تا بعد، پیس.